سلام علیکم بزرگوار، بفرمایید. سلام علیکم آقا بردگاری. زنده باشید، بفرمایید. این ایام به شما تسلیت میگم. آقا دیشب برنامه آقای قزوینی من میدیدم، ایشون گفتن در هر مجلسی میرید لعن بر عمر ابوبکر اصلا نکنید. اینو میخواستم تو در روایات اومد. نظر شما چیه؟ نظر شما چیه؟ ما میگیم لعن باید بشه، واجبه لعن، ولی ایشون همش میگه که نه لعن بکنی. بله، حالا من جوابش رو میدم برادر عزیز من. خدا خیرتون بده. دستیار التماس شما آقا دستیارت نکنه. خیلی ممنون، خیلی متشکرم برادر عزیز من. آقای قزوینی مسئول حرفای خود هست که چه حرفی میگوید. حالا نظر شخصیش در یک قضیه چیه ما او را نمیدانیم، اما این که آقای قزوینی وقتی یک حرفی میزند و او را شبکه جهانی مطرح میکند، این مسئول اون حرف خودش هست. آن چیزی که برای ما مسلم هست بینندگان عزیز من این است که نظام حکومت ایران، سران بالای اینها در نهایت ضلالت و گمراهی هستند. مثلا آقای خامنه ای انسان نهایت فاسد العقیده و یک انسان نهایت جاهل و گمراه است و حتی شواهد زیاد موجوده که این اصلا ناصبیه، دشمن اهل بیت علیهم السلام این ملعون. لذا او بینندگان عزیز من این سیاست این نظامه. ببینید اون جایی که براءت هست، براءت در باب قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها. حالا من نمیگویم که شیعیان حتما باید علنا بیاید لعنت بکنن، این را ما نگفتیم. در بعضی جاها در بعضی مواقع همچین کاری مفاسدی دارد، این قابل قبوله، اما در مجالس خصوصی، در مجالسی که در مردم در خانه های خود در قم میگیرن یا در جایی که اصلا کسی عمری دشمن اونجا کسی نیست، در قم مقدسه، در اصفهان، در تهران، در بقیه شهرهای ایران یا در بقیه دنیا، جاهایی که مردم مجالسی دارن که اونجا ضرری متوجه کسی نمی شود، در اونجا لعن کردن، از لعن منع کردن، این وجه هم تقیه نیست. و این را بدانید دوستان عزیز من که آقای خامنه‌ای اصلا به فکر منافع شیعه نیست، که این را دلش میسوزه برای اقلیت های شیعه در پاکستان اونها کشته میشوند، این یک حرفه. این به خاطر گول زدن و فریب دادن مردم. آقای خامنه‌ای در این 30 سال برای اقلیت های شیعه چیکار کردن؟ شیعیان پاکستان کشتار میشن، برای اونها چیکار کردن؟ به اندازه سر سوزن کار نکرد آقای خامنه‌ای، بلکه همین انقلاب ایران بود که منجر به کشته شدن اونها شده. لذا بینندگان عزیز من این سیاست نظام ایرانه. اون جایی که براءت لازمه جایزه اونجا میگه نکنید. اون جایی که اصلا براءت نیست، در مکه مکرمه در مناسک حج اظهار براءت از مشرکین که نه از مناسک حجه و نه یکی از ائمه علیهم السلام فرموده و این بدعت گذاری اینها را در دین ببینید. اونجا بر علیه امریکا، گویا اونجا در حج امریکا اونجا یک سفارتی دارد که اینها اونجا رفتن بر علیه امریکا شعار دادند، امریکا اونجا مثلا خاطرش خیلی بد میشود و خیلی اونجا خجالت میکشه. بینندگان و غیری که خودشان را مسخره میکنن در مراسم حج و باعث سرفکندگی در منال، کسانی که دیدن که چند نفر را میاندازن اونجا شعار میدن بر علیه امریکا. شما که اگر قرار شما با امریکا بد بگویید جایگاهش حج نیست. اگر قرار انسان براءت انجام بدهد، براءت از اعداء امیرالمؤمنین علیه السلام جزء دینه، براءت از اعداء امیرالمؤمنین صلوات الله علیه. بینندگان محترم، و هیچ یک از ائمه علیهم السلام براءت از مشرکین را جزء مناسک حج، جزء مستحبات اعمال منا یا اعمال مکه قرار ندادند. خب اینا از بدعت های این جماعت جاهل، این جماعت که همون طالبان که در بین جماعت عمریه به لباس اهل سیاست وارد شدن، در جماعت شیعه از اون 1000 مرتبه شیطانتر و زرنگتر و دجالتر این جماعت دجالی ظاهر شدن. سیاست نظام خودش اینه بینندگان عزیز، به خاطر اینکه اینها انسان‌های گمراهی هستند، فاسد العقیده، منحرف هستند و حتی شواهدی موجوده که اینها اصلا دشمن اهل بیت علیهم السلام هستند، خامنه‌ای و اون در رده‌های بالایی. اینها دوستان عزیز بیننده به خاطر این، یک مقدارش به خاطر گمراه بودن، فاسد العقیده، اینها یک مقدار اینم به خاطر که اینها ابوبکر عمر را دوست دارن.
خامنه‌ای به خاطر اینکه در دل او میل به ابوبکر عمر موجود ناصبی این مگو. به این خاطر بینندگان عزیز اینها منع میکنن شیعان را شما لعنت نکنید. شما لعنت و الا شما به من بگید کسی که در خانه خود مجلس خصوصی داره ابوبکر عمر را لعنت بکنه اونجا که تقیه نیست، اونجا که حرفی نیست، اونجا چه ضرر داره؟ چه ضرر به کی ضرر؟ به کسی ضرر نمیرسه. شما که بر علیه امریکا 1 میلیون مرتبه تر از جماعت عمریه قوی تره. امریکا قدرت نظامی، قدرت اقتصادی، قدرت سیاسی، قدرت فرهنگی، قدرت علمی، از هر لحاظ بگویید دنیا امروز قدرت حاکم دنیا امریکا هست. بر علیه اون شعار میدید، اونجا نمیترسید. نه اونجا نه، اینجا بر علیه ابوبکر و عمر به خاطر بله شیعان در پاکستان کشته میشن. شما آقای خامنه‌ای، یکی از مؤسسات آقای خامنه‌ای به نام مؤسسه ستاد اجرای حکم امام خودشان، امام 13 میشن یا امام اولیشان امام 2 میشن. امام اولیشان خمینی، امام 2 میشن این جماعت 2 امامه، این دجالیه 2 امامه، امام 2 میشن خامنه‌ای. ستاد اجرای حکم امام خودشان. یکی این 90 چند میلیارد دلار سرمایه برای خامنه‌ای جمع کردن. 90 چند میلیارد. و او همه‌اش از کجا به دست میاد؟ از ضبط کردن اموال مخالفین خامنه‌ای. کسانی که با خامنه‌ای مخالفن اموال اونا رو ضبط میکنن، اونا رو میفروشه، زمین میفروشه، کارا میکنه. خلاصه 90 چند میلیارد دلار که یک شرکت بی‌طرف خارجی همین چند وقت پیش رو اعلام. این تازه یک شرکتش. خامنه‌ای تو این همه سرمایه، بزرگترین سرمایه‌دار دنیا تو هستی. پادشاه عربستان سعودی اینقدر سرمایه نداره، خامنه‌ای داره. پادشاه عربستان سعودی 1/4 سرمایه خامنه‌ای رو نداره. همین ملک عبدالله که با این همه عیاش است و اینقدر عربستان سعودی پول دارد 1/4 سرمایه خامنه‌ای رو نداره. بیل گیتس که بله بزرگترین سرمایه‌دار امریکا هست، سرمایه خامنه‌ای رو نداره، نصف سرمایه خامنه‌ای رو نداره. تو که این همه سرمایه دار هستی، سرمایه دارترین مرد دنیا، تو برای شیعان افغانستان چیکار کردی؟ بعد از این سرسوزان کمک کردی؟ برای شیعان پاکستان، پاراچینار، کویت اینا ذبح میشن، تو چیکار؟ تو که میگی به خاطر اونها کشتنشن شما حرف نزنید. خب اینا یک دروغ بهانه اینا قرار داده اقلیت های شیعه. هدف اصلی میل به جماعت دجالی است و اینها دوستان عزیز، حالا ما عقیده شخصی آقای قزوینی رو در این مسئله نمیدانیم. من بعید میدانم عقیده شخصی آقای قزوینی در اینجا لعن کردن باشه، من بعید می‌پذیرم. اما خب چون خودش به زبان خود یک چیز را میگوید دیگر اون ما مسئول حرفشه، دیگر ما همون چیز را که ظاهر میکنه اون را عقیدهش میپنداریم. خلاصه نظام با آقای قزوینی اجازه نمیدهد، نظام با آقای قزوینی اجازه نمیدهد که خیلی از حرفا را بزنه قزوینی، خیلی از امور را بگوید یا اینکه بگوید به مردم لعن کردن جایزه. و خامنه‌ای قزوینی هم کسی که دین خود را به نظام فروخته به خاطر مطامع دنیوی، به خاطر اینکه رئیس شبکه ولایت باشه، رئیس مؤسسه فلانی باشه، او حاضره که از دین خود مایه بگذاره. خامنه‌ای هر بلایی بخواهد، امامت 12 امام را منکر بشه، فردا میاد قزوینی منکر میشه به خاطر اینکه ریاستش به هم نخوره. لذا برادر عزیز من، بینندگان محترم من، قضیه بالاتر از قزوینی. قزوینی یک مهره، قزوینی یک بازیچه بیش نیست. فساد اصلی در اون رده‌های بالای نظام که اینها دشمن اهل بیت علیهم السلام هستن، اینها منحرف هستن، اینا جاهل هستن، گمراه هستن. فساد اونجا از قزوینی رو شما زیاد محکم نگیرید. قزوینی کسی نیست، قزوینی یک انسانی هست که دین خود را فروخته. اگر قزوینی واقعا از خدا میترسد، خب برش فشار آمده. مثلا شما مدیر شبکه ولایت هستید، بر شما فشار میاد که شما بله عایشه ام الفلانی بو، ابوبکر و عمر را هیچ وقت بد نگو، با احترام یاد کن و مردم را لعنت کردن منع بکن. خب وقتی که بر شما این فشار میاد، شما استعفا بده. شما استعفا بده، بنویس، بگو من بر من فشار آورده، این چیزها را گفتن، از من خواستن، من دیگر در این مؤسسه کار نمیکنم، این شبکه بله این شبکه من دیگر همکاری نمیکنم. قزوینی وقتی که بر یک عالم فشار می آید و خاطر فشار دولت و حکومت او شروع میکند مردم را گمراه کردن، بینندگان محترم، دیگر اینجا عالمی که آله دست ظالمین قرار گرفته، ولو ظالمین بر او فشار میارن که تو بی آله دست ما قرار بگیر. بینندگان محترم، این روحانی در اینجا چون خودش با طامع دنیویش هم هست، اونجا
عالی دست اونها قرار میگیره، این عالم خودش مجرمه، این عالم خودش ظالمه و از مجرمینه و از گمراه کنندگانه. اما اصل قضیه بزرگتر از شبکه ولایت. اصل قضیه خطری که مذهب را تهدید میکند بینندگان محترم بزرگتر و بالاتر از شبکه ولایت خود نظام، خود آقای خامنه‌ای. این مصیبت عظما هست. این انقلاب خودش بزرگترین مصیبت برای این مذهب و بر اهل این مذهب. آقای خمینی یک بار با اظهار براءت از دشمنان اهل بیت علیهم السلام از فاطمه از زهرا سلام الله علیها نکرد. یک بار نکرد. در مکه آمده براءت از مشرکین را انداخته. آقای خمینی یا آقای منتظری، شما که کجا دین شما؟ دینتان کو؟ آخر شما خودتان مسلمان شیعه میدانید. یک چیز را که اهل بیت علیهم السلام نگفته شما باید در مکه اونجا براءت از امریکا را میندازید. آخر براءت اگر هست براءت از دشمنان امیرالمؤمنین علیه السلام، قاتلین اهل بیت علیهم السلام، قاتلین اهل بیت علیهم السلام، این حکم شرعیه. از پیش خود چه چیزی درست کردید در مناسک حج؟ براءت از مشرکین در حج. بینندگان محترم، ضلالت های این جماعت دجالیه و گمراهی های این جماعت دجالیه خیلی زیاده و این چیزهایی هم که آقای قزوینی میگه قضیه بزرگتر از قزوینیه. قزوینی خودش چیزی نیست. قزوینی خودش یک انسانی هست که دین خود را به خاطر اون ریاست بر اون مؤسسه و مدیریت اون شبکه فروخته و بله. اما شما اصل مشکل را باید جای دیگر سراغ بگیرید. قزوینی اگر فردا مثلا بگوید که من این حرف را نمیگویم، او را حذف میکنه. قزوینی را شبکه را از دستش میگیرن، برو بله برو دنبال. قزوینی مجبوره که مانند یک عروسک در هر طوری که خامنه‌ای نغمه بزنه قزوینی برقصه، هر طوری که اون وزارت اطلاعات نغمه بسراید قزوینی مثل عروسک برای اونا برقصه. قزوینی مجبوره. قزوینی بله کسی که دین خود را میفروشد مجبوره دیگه این کارا رو بکنه.